الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. و اما یکی دیگه از خطاهای رایجی که در جامعه وجود داره و بسیار هم بد و خطرناک است، مخصوصا در مخاصمات این بسیار زیاد است، در دعواها این بسیار زیاد است، مخصوصا امروز در مواقع تواصل اجتماعی بدون هیچ ابایی متاسفانه این رو میبینی که اگر کسی از کامنت دیگری راضی نبود، از پستی که دیگری گذاشته راضی نبود، میبینیم 100 تا فحش و فضیحت این گونه انسان میبینه و تعجب میکنه این انسان چگونه میتونه اسم خودش رو مسلمان بذاره ولی این گونه راحت به دیگران بد و بیرا بگه و از الفاظ بد و ناشایست به کار ببره. از جمله این الفاظی که وجود داره حرامزاده گفتن به دیگران هست. اگه کسی رو دید حتی بدترین لفظ رو هم گفت، آدمی رو دید عکس مثلا فرض کن بدی رو گذاشته، پست بدی رو گذاشته، فیلم بدی رو گذاشته، دیگری زیرش می‌نویسه حرامزاده. یا در دعواهاشون باز حرامزاده میگن، در دعواهاشون بچه حرام میگن، ولد زنا میگن و این الفاظی که گفته می شود بسیار الفاظ خطرناکی است و الفاظی است که شرعاً حرام شده. متاسفانه اون کسایی که این گونه الفاظ رو رواج میدن معممینی هستند که بر منبر میرن و در مورد مخالفان خودشون دقیقاً این لفظ رو به کار میبرن. نه تنها این لفظ رو، نه تنها در مورد افراد عادی، بلکه در مورد صحابه و یاران پیامبر این الفاظ بسیار زشت رو به کار میبرن و این گونه جامعه رو، همه جامعه رو مبتلا میکنن به این الفاظ. اون کسی که پای اون منبر نشسته راحت یاد میگیره که با مخالف خودش همین نسبت رو بده، بهش بگه حرامزاده، بهش بگه ولد زنا، بهش بگه بچه حرام، بهش بگه سر راهی، بهش بگه همه این الفاظ رو میگن، همه این الفاظ رو میگن. یا الفاظ دیگری از این قبیل، بهش گفته میشه فاحشه، بهش گفته میشه هر روزی پیش یه مردی هستی. این الفاظ بسیار بسیار خطرناکی است که شرعاً ممنوع هست و جزو افترا و تهمتی است که ناروا هست و جزو گناهان بسیار بزرگه. و به خاطر همین اینکه به کسی گفته میشه حرامزاده یعنی چی؟ یعنی اینکه مادر این شخص مرتکب زنا شده و از اون زنا این بچه به دنیا اومده. این تهمت بسیار ناروایی است. و همچنین وقتی که بهش میگفته میشه ولد زنا همینه، بهش میگفته بچه حرام همینه، وقتی بهش میگی سر راهی همین معنا رو داره و صدها کلمه دیگری. وقتی به شما به یک خانمی فاحشه میگید، به یک آقایی زن پاره میگید، به یک مردی زناکار میگید، همه اینها تهمته و انسان مؤمن باید از این الفاظ دور باشه. خداوند خواسته است که جامعه رو تمیز کنه، جامعه رو نظافت ببخشه از این الفاظ و این گفته ها و این تهمت هایی که وجود داره. و به خاطر همین اگر کسی به دیگری بگوید حرامزاده و اگر 4 تا شاهد نیاره برای اینکه این فرد حرامزاده بوده و از حرام متولد شده، باید 80 ضرب شلاق بخوره. بعد از اینکه 80 ضرب شلاقش رو خورد، دیگه شهادت اون، گواهی اون شخص برای همیشه مخدوش هست و گواهیش قبول نیست، شهادتش قبول نیست. و خداوند میفرماید والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربع شهداء فاجلدوهم 80 جلده. میگه اگه کسی انسانی رو تهمت زد، یک کسی به زن مؤمنی تهمت زنا زد، وقتی که تو به یه بچه میگه حرامزاده یعنی مادرش مرتکب زنا شده یا قصد شما پدرش هست، فرقی نمیکنه، نهایتا از یه مادری متولد شده. اون مادر یا زن شرعی پدرش بوده یا نبوده. اگه نبوده اون وقت شما یعنی حرامزاده شده. پس به خاطر همین وقتی که اینو گفتید به مادر اون تهمت زدید. فمیفرن والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شهداء، اگه 4 تا شاهد برای گفتش نیاره، یعنی 4 نفر بیان گواهی بدن، بگن بله ما شاهدیم که این آقا
یا این خانم حرامزاده است، از حرام متولد شده، مادرش مرتکب زنا شده. 4 شاهدی که دیده باشن که طرف مرتکب زنا شده، اون وقت شهادتشون هست. اگه نتونن 4 تا شاهد بیارن، فجریدوهم 80 جلده، 80 ضرب شلاق بزنید اونا رو. ولا تقبلوا لهم شهادة ابدا، دیگه برای همیشه گواهی و شهادتشون قبول نیست. یعنی نمیتونن شاهد ازدواج کسی باشن، نمیتونن شاهد معامله باشن، نمیتونن شاهد دادگاه باشن، نمیتونن در هیچ قضیه گواه و شاهد باشن، چون دیگه ازشون برداشت، چون حرف دروغ زدن، چون تهمت زدن به دیگران، شایستگی اینو ندارن شاهد و گواه باشن. اولئک هم الفاسقون، کسی که این گونه است به دیگران تهمت بزند فاسقه. الا الذین تابوا، مگه اینکه توبه کنن، من بعد ذلک، بعد اون که این کارو کردن، و اصلحوا، و اون گفته بدی رو که گفتن اصلاح کنن. یعنی چی؟ اگه جایی تهمت زده به این آقا گفته حرامزاده، بره بگه آقا من دروغ گفتم یا اشتباه کردم یا ندانستم، این آقا اینجوری نیست و حرف من باطل و نادرست بوده. باید اون تهمت رو ازش برداره. فإن الله غفور رحیم. این در سوره نور هست، آیه 4 و 5. بیایید سوره همون سوره نور آیه 23 و 25 میفرماید ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات، کسانی که زنان محصنه بیخبر مؤمنه رو تهمت میزنند. یعنی چی بیخبر؟ یعنی اون زنه از این حرف خبر نداره، بهش میگه، به بچهش میگه ولد زنا، به بچهش میگه حرامزاده، در حالی که این زن هیچ آگاهی از این حرفا نداره، مرتکب چنین کاری نشده و انسان مؤمنی هست. لعنوا فی الدنیا والآخره، کسی که چنین تهمتی رو بزنه در دنیا و آخرت ملعونه. لعنوا، لعنت شده اند در دنیا و در آخرت. ولهم عذاب عظیم، و عذاب بسیار عظیم و بزرگی در انتظارشونه. یوم تشهد علیهم، در روزی، در کی؟ روز قیامت. چه وقتی میاد؟ میگه در اون روز که تشهد علیهم السنتهم، زبانهاشون بر علیهشون گواهی میده. یعنی خودشون هم بخوان بگن ما خدای ما چنین تهمتی رو نزدیم، زبانشون خودش به سخن میاد و میگه که بله این کارو کردن. تشهد علیهم السنتهم و ایدیهم و ارجلهم بما كانوا یعملون، در اون روزی که زبانشون، دستاشون و پاهایشون بر علیه اونها شهادت خواهند داد که چه کار کرده اند. یومئذ یوفیهم الله دینهم الحق، در اون روز هست که خداوند دین حق خود رو به آنها می نمایاند. هر کسی به حق خودش میرسه. یعلمون ان الله هو الحق المبین، میدونن که خداوند حق آشکاره. پس تهمت زدن به دیگران، هر نوع تهمتی یکی از گناهان بزرگه. هر نوع تهمتی به دیگران حق ندارید. الفاظی که بسیار رایج داره، حرامزاده، بچه زنا، زناکار، نمیدونم فاحشه، الفاظ دیگری که بسیار زشته، من نمیتونم به کار ببرم، و الفاظ بدی رو به کار میبرن در مورد خانم ها، در مورد آقایان، و این الفاظی که معنای تهمت زدن به زنا داره و منتشر در جامعه. هر وقتی که 2 نفر دعوا میکنن به دیگری میگه. در مواقع تواصل اجتماعی ببینید در همه کامنت هایی که میذارن، مسائلی که مینویسن، همین حرف رو میزنن و به دیگری به آسانی تهمت میزنند. و خداوند هم این رو معنی کرده، میفرماید کسانی که این گونه هستند مورد لعن و نفرین خدا هستند در دنیا و آخرت. و این در مورد چیزی به این بزرگی که منع شده، اما عده‌ای در اون بسیار تهاون میکنن، بسیار آسان این حرفو میزنن. خیلی متاسفه، جای تاسف داره که میبینی پدری به دخترش این رو میگه، به دخترش میگه فاحشه، مادری به دخترش میگه، و در بیشتر مواقع هم در جوامعی که جوامع ما که جوامع روستایی هستیم این بسیار منتشره و به احترامی به بچه هاشون نمیگذارند و با این الفاظ اونها رو نسبت میدن. اگه دیدن، یا حتی اینم نه تنها در خانواده ها، بلکه هر کسی هر خواست که بگه در مورد دیگری قضاوت میکنن راحت. بله این بدکار است، این فلانیه،
و این الفاظی است که به این سختی، به این شدت خداوند در سوره نور به اون پرداخته و اگر 4 تا شاهد نداشته باشی مورد مؤاخذه و عذاب الهی قرار خواهی گرفت. ببینید خطر این موضوع تا کجاست. وقتی که اولا این شکستن حرمت اون انسانه. خداوند انسان رو محترم آفریده. دوما تهمت زدنه. سوما باعث اشاعه فحشا و فساد هست. وقتی که تو به کسی میگی فاحشه، اگه تکرار بشه این لفظ، شاید بپذیره این لفظ تو رو، شاید بره دنبال این لفظ، بگه خب اینا کی دارن میگن. خداوند فرمود اونایی که تشریع فاحشه میکنند و فساد در زمین میکنند و اینایی که شدت این گونه هستند، خداوند وعید عذاب بسیار شدید به اینها داده است که تشریع فاحشه نکنید. این ممنوعیت این موضوع بسیار بسیار بزرگه. به خاطر همین این لفظ رو شما حق ندارید برای هیچ کسی به کار ببرید. حتی دشمنترین دشمن شما حق ندارید. در قرآن کریم و در سنت پیامبر ما نداریم در مورد هیچ کدوم از دشمنانش این حرف رو زده باشه مگر اینکه دلیلی براش وجود داشته باشه. یعنی طرف شاهدی داشته باشه این حرف رو بزنه. در این صورت شما نمیبینید. ببینید ابو جهل، ابو لهب، ببینید تمام دشمنانی که در صدر اسلام بودن، آیا پیامبر به اونها نسبت ولد زنا داد؟ آیا به اونها گفت که زناکارند، حرامزادند؟ به هیچ وجه. به هیچ وجه این چیزی رو نکرد. در حالی که می جنگیدن با پیامبر، همه حرفا رو اونا می زدن، اما مسلمانان تهمت نزدن. و اسلام فرمود ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغیر علم. اونا رو بد نگی تا خدا رو بد نگن. مخصوصا فرمود که بتاشون رو بد نگید. ما نباید کاری کنیم که اونا به خاطر اینکه ما بتاشون رو بد میگیم اونا به خدای یکتا بد بگن. این از جمله الفاظی بود که منتشر هست و وقتی که به کسی این حرف رو میزنی، حرامزاده بودن، بچه حرام یا فاحشه میگیم، مخصوصا این الفاظی که گفته میشه فاحشه، گفته میشه بدکاره، گفته میشه نمیدونم الفاظ دیگه، این زمینه رو فراهم میکنه که واقعا فردی توی اون راه بیفته یا اینکه دیگرانی که میشنوند فکر کنن تو راست میگی، فکر کنن تو راست میگی که این شخص واقعا فاحشه است و اون وقت برن دنبالش و کاری کنند مانند یک انسانی که واقعا اهل اون کاره باش تعامل کنند و اگر اهل اون کارم نبود اینقدر اصرار کنند تا تو اون راه اونو بندازند. انسان زمانی مرتکب یعنی رذائل اخلاقی می شود که برای خودش احترامی قائل نباشه یا ببینه در جامعه مورد احترام نیست. خداوند در مورد فرعون گفت فاستخف قومه فاطاعوه. فرعون به قوم خودش استخفاف داد، خوار و ذلیلشون کرد، پس اونا اطاعتش کردن. اگه کسی دید که احترامی در جامعه نداره تن میده به همه گناه ها و فسادها، ولی اگه دید احترامی داره، دید خانواده‌ای داره، دید حفظ میکنه این موقعیت رو، به خاطر اونام بوده مرتکب گناه نمیشه. و این قضیه بسیار بسیار مهمی است که ماها باید به اون توجه ویژه داشته باشیم و از اینکه این الفاظ رو به کار ببریم بسیار دوری کنیم. الفاظی است که هم تهمت، هم افتراس، هم افک و هم حدود شرعی داره. یعنی اگر تو برای گفته ها دلیل نداشته باشی روز قیامت باید جواب بدی و شاهد و گواه داشته باشی برای این کارت، وگرنه اگر شاهد و گواه نداشته باشی قطعاً بدان که در راه بسیار بدی قدم گذاشتی و اگر شرعی حاکم باشه در جامعه باید حتما 80 ضرب شلاق بخوری، بعد اون گواهی قبول نیست، بعد اون امکان داره هر قاضی دیگری به مصلحت بدونه باید چی کار دیگه این باید بکنند یا تبعیدت کنند یا هر کار دیگه. چون فرمود لعنوا فی الدنیا والآخره. ببینید چقدر مهمه.
اون کسی که افترا میده به دیگری در دنیا لعنتشون در آخرت. ولی امروز جزو خطاهای رایج جامعه است، همه مرتکب اون میشن. همین که عصبانی شد فوراً یک حرامزاده میگه، یک تخم فلان و تخم فلان میگه و این گونه و این بلا به سرشون در میاد. در این موضوع باید خوب اندیشید و خوب فکر کرد و خوب توجه کرد که در واقع الفاظی که در اون نسبت اتهام و افک و افترا وجود داره به شدت باید از اون دوری کرد. حتی در وقت مخاصمت، در وقت دشمنی میتونی بگی بی انصاف، میتونی بگی از خدا نترس، میتونی بگی ظالم، میتونی بگی بی تقوا، ولی نمیتونی بگی حرامزاده، نمیتونی بگی بچه حرام، نمیتونی بگی زناکار، نمیتونی بگی. اینا رو حق نداری بگی. اگه گفتی باید براش دلیل بیاری، باید برای هر کدوم از حرفات 4 تا شاهد بیاری و اون وقت بعدش هم مشکلات بعدی هم خواهی داشت. به خاطر همین باید مواظب این موضوع باشیم. با آخر برنامه امروز هم رسیدیم. تا برنامه دیگر و هفته دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.